10 دسامبر سال 2021. جنیس یه دختر 17 ساله است که توی خونه با خواهر برادرشون روز تنها هن. طرفای ظهر که میشه متوجه یه صدای خیلی وحشتناک میشه. اون میفهمه چند تا مرد نقابدار وارد خونه‌شون شدن. جنیس هنوز توی اتاق خوابشه. رفته زیر تخت قایم شده. اما کامل داره حس میکنه که اتفاق وحشتناک داره میفته. یه کمی که میگذره صدای جیغ و زجه های خواهر و برادرش بلند میشه. بدنش رو سفت کرده. حتی سعی میکنه صدای نفس کشیدنش رو متوقف کنه. چون احساس میکنه شاید اگر یک کمی صداش بلندتر بشه از ترس و وحشتی که داره اون نقابدارا توجهشون جلب بشه به اتاق جنیس و به اونم حمله کنن و صحنه بعد لحظه‌ای باشه که پاهاشو گرفتن و دارن از زیر تخت میکشنش بیرون. تنها ایده‌ای که اون لحظه به ذهنش میرسه اینه که بره تو گروه خانوادگیشون پیام بده، شاید یه نفر پیامشو ببینه و کمکشون کنه. چند دقیقه از این پیام گذشته. هیچ کس هم تو اون گروه آنلاین نیستش که بتونه جوابشو بده یا با مادر پدرش یا پلیس تماس بگیره. همینطوری که زیر تخته داره پیش خودش فکر میکنه. میگه خب تماس گرفتن با پلیس به خاطر اینکه قرار صدام در بیاد اصلا منطقی نیست. منطقی ترین راه اینه که من از طریق همین گوشیم یه پیام توی فیسبوک پست کنم. به هر حال فضایی که توی فیسبوک مخاطبای بیشتری دارم. احتمال داره یکی از این آدما درخواست کمک منو ببینن. بچه‌ها کمکم کنید. لطفاً. یکی وارد خونمون شده. لطفاً کمکم کنید. من نمیخوام بمیرم. الان اینجا توی اتاق قایم شدم. لطفاً کمکم کنید. تقریباً 20 دقیقه از زمانی که جنیس این پست رو توی فیسبوک گذشته. متوجه میشه یه صدای پا داره نزدیک اتاقش میشه. هیچ ایده‌ای نداره که صدای قدمایی که میشنوه مربوط به پدر مادرشه، پلیس، یکی از همسایه هاست، حتی ممکنه همون مرد نقابداری باشن که وارد خونه‌شون شدن. سلام، من غزالم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امروز میخوام ببرمتون فیلیپین. 10 دسامبر سال 2021. اما قبل از اینکه بریم ببینیم چه بلایی سر جنیس میاد و توی خونه خانواده مگوارد چه اتفاقایی داره میفته، بذارید بریم به یه مدرسه به اسم ماریانو اونال مموریال. یه مرد 48 ساله به اسم کروز مگوارد اون روز رفته بود مدرسه، داشت کارهای بنایی و نظارت میکرد. اون معلم ابتدایی همین مدرسه است. اما چون داره کریسمس میشه و سال نوه، اینا دارن تون کاراشون رو انجام میدن تا هر چه زودتر بازسازی مدرسه تموم بشه. حالا چرا اینقدر آقای کروز داره نسبت به بازسازی مدرسه وسواس به خرج میده و بهش اهمیت میده؟ چون همسرش خانم ملا هر کی یه چیزی میگه. خانم ولا مدیر اون مدرسه است. خلاصه اون روز ولا هم توی مدرسه نبوده، یه کاری داشته خارج از شهر رفته بوده اونجا و الان کروز داره اونجا نظارت میکنه. طرفای ساعت 2:58 یعنی چندین دقیقه بعد از اینکه جنیس اون پیامو توی گروه خانوادگیشون گذاشته و همینطور توی فیسبوکش یه پیامی رو پست کرده، یکی از دوستای آقای کروز باش تماس میگیره. برمیگرده بهش میگه که با یه صدای لرزون، ببین نمیخوام خیلی مضطربت کنم اما احساس میکنم که اتفاق خیلی بدی داره توی خونتون میفته. هر کاری داری الان ول کن، سریعا برگرد خونه. من همین الان از دور و بر خونتون رد شدم. احساس کردم که خونتون به هم ریخته است. حالا از پنجره دیده بود یا پیام فیسبوکی که جنیس فرستاده بود و دیده بود. در هر صورت متوجه شده که یه جای کار مشکوکه. کروز مگواردم بلا فاصله از مدرسه میزنه بیرون و میره سمت خونهشون. فاصله خونه تا مدرسه حدوداً 20 دقیقه است. بعد از اینکه داشته میرفته بلا فاصله با همسرش تماس میگیره، میگه که آره هر چه سریعتر خودتو برسون خونه. حالا هر جایی هستی، خارج از شهر هستی، هر جا هستی زود برسون. این حجم استرسشون برای چیه؟ چون میدونن توی خونه فقط 3 تا بچه‌شونن. هیچ کس دیگه بزرگسالی توی این خونه نیست. به غیر از جنیس 17 ساله، یکی از دختراشون به اسم گوئن که 18 سالشه و پسرشون به اسم لوئیس که بهش میگم بوی که اونم 16 سالشه، این 3 نفر تو اون لحظه خونه بودن. از وحشت داشت خفه میشد، قلبش داشت وای میستاد، به خاطر اینکه با وجود این تماسی هم که الان باش گرفتن، هر چقدر شماره بچه‌هاشو میگیره هیچ کدومشون جواب نمیدن. اما این وحشت زمانی که میرسه در خونه بدتر میشه، چون وقتی میره توی پاگرد خونه وای میسته و میخواد در رو باز کنه، متوجه میشه بیرون خونه
یه دونه پتو خونی افتاده، غرق خونه، یعنی این پتو الان یه نقطه بیرنگ خون نداره. به علاوه این پتو خونی، یکی از چاقوهایی که مربوط به آشپزخونه خودشونه افتاده اونجا کنار همین پتوه. و چیزی که عجیبه اینه که این چاقو قوی بزرگ تیغش از دستش جدا شده. یعنی با این چاقو انقدر ضربه محکمی به یه نفر زدن، میگم چون پر از خونه دیگه، انقدر این ضربه محکم بوده که دست و تیغه از همدیگه جدا شدن. بعد از این میره جلوی در وای میسته و کلید میندازه، همینطوری که داشته اسم بچه‌هاشو صدا میزده. اما متوجه میشه در ورودی از داخل قفل شده، یه کلیدم پشت در، پس نمیتونه درو باز کنه. مجبور میشه برگرده بره پشت خونه، اونجا هم یه در پشتی داشتن. اما بازم توی ذهن خودش داره میگه که نکنه هنوز افرادی که به خونمون حمله کردن داخل خونه باشن و اگر صدای منو بشنون به بچه‌هام آسیب برسونن. میدونید نمیخواد با وجود اون پتو خونی و چاقو و حالا هر احساس بدی هم که الان داره، دلش نمیخواد باور کنه که ممکنه همین الانش هم یه اتفاق بدی برای بچه‌هام افتاده باشه. به هر حال آقای مکگوارد خونه رو دور میزنه و میره جلوی در پشتی وای میسته. خیلی آروم، دیگه بدونه که سر صدا کنه درو باز میکنه. وقتی پاشو میذاره تو آشپزخونه، یک سکوت خیلی وحشتناکی تو خونه‌شونه، اما هیچ صدایی از بچه‌هاش نمیشنوه. چند قدم میره جلوتر، وارد پذیرایی میشه و اون لحظه است که احساس میکنم وحشتناکترین و بدترین صحنه‌ای که میتونه یه آدم تجربه کنه رو داشته جلوی چشماش میدیده. بدن بیجون دخترش یعنی گوئن روی زمین افتاده، یه حوله خونی و پیچیدن دور صورتش. تمام دست، پا، گردن، صورت، همه جاش پر از زخمای عمیقه، بریدگی‌های شدیدی که مشخصه چاقو رو تا عمق بدنش فرو کردن. شدت جراحت‌های گوئن انقدر وحشتناکه که گوشت تنش تیکه تیکه شده بود. یه دونه از گوشاش به طور کامل کنده شده بود، افتاده بود یه گوشه دیگه. قسمت‌هایی از دست و پاش تقریبا میشه گفت به یه استخون وصل بود. بوی خون اون کل اون فضا رو پر کرده. توی همون چند دقیقه، یعنی همون نیم ساعتی که طول کشید تا آقای مکگوارد بتونه این داستان رو متوجه بشه و خودش رو برسونه خونه، همون موقع مورچه‌ها دور جسد گوئن جمع شده بودن. کشته شدن دخترشون تنها کابوسی نیستش که آقای مکگوارد باید تا آخر عمرش باهاش زندگی کنه. چون چند قدم اونورتر نزدیک در ورودی جسد پسر 16 سالشون یعنی لوئیس افتاده بود. دست و پای لوئیس با پارچه بسته بودن. توی دهنش هم یه تیکه پارچه گذاشته بودن، به علاوه اینکه این پارچه رو از پشت برده بودن، به پشت سرش بسته بودن که یه موقع نتونه صدایی از خودش در بیاره. و بدن لوئیس هم پر از جای چاقو بود، دقیقاً مثل بدن گوئن، اما خون اون تازه تر بود چون هنوزم بدنش سفت نشده بود، داشت از بدنش خون میرفت و این نشون میداد احتمالاً فقط چند دقیقه قبل از اینکه آقای مکگوارد خودش رو بتونه برسونه به خونه‌شون، لوئیس پسرش کشته شده. مدام داره توی خونه راه میره و هر لحظه این احتمالو میده که احتمالاً توی قدم بعدیش ممکنه چشمش بخوره به جسد جنیس. داره فریاد میزنه و اسم اونم صدا میزنه و هیچ خبری از این دختر نیست. چند دقیقه توی خونه میچرخه، در نهایت میره سمت اتاق این بچه‌ها. متوجه میشه که در اتاق بسته است. چند بار دستگیره رو تکون میده تا بالاخره جنیس در رو باز میکنه. یه دختر 17 ساله که تمام موهاش، بدنش، همه جاش خیسه، رنگش پریده، وحشت زده است. انقدر شرایط وحشتناکی داره که لکنت زبون گرفته، حتی نمیتونه درست صحبت کنه و بگه چه اتفاقی افتاده. کروز و جنیس همو بغل کردن و دارن تو بغل هم گریه میکنن. بعد از اینکه چند دقیقه میگذره، کروز یکم خودش رو جمع و جور میکنه و در نهایت مجبوره که با اورژانس و پلیس تماس بگیره. وقتی مامورای پلیس میرسن اونجا، توی همون نگاه اول متوجه میشن با یه جنایت خیلی وحشیانه طرفن. خونه اونا نابود شده بود. فکر کنید در کابینت، کمد، کشوهای شخصی همه باز شده بود. لباسایی که توی کشو و کمده همشون ریخته بودن وسط خونه. تمام ظرف و ظروف شکسته بود. یعنی انگار یه مشتی غارتگر وارد این خونه شدن، نه تنها بچه‌های خانواده رو به طور وحشیانه‌ای به قتل رسوندن، تمام این خونه رو هم زیر و رو کردن. خونه این دوتا بچه کل اونجا رو پر کرده. در، دیوار، کابینت، فرش، مبلا، همشون پر از خونه و آلت‌های قتله‌ای که تو اون خونه پیدا میشه، یه دونه قمه، یه دونه چاقو بزرگ که میدونیم فقط تیغش رو جلوی در پیدا کردن و یه دونه چوب بیسبال بزرگ. به علاوه یه عالمه بطری شکسته که روی تیکه های بزرگ اون بطری‌ها هم پر از خون لوئیس و گوئنه.
اینا متوجه میشن که از یه دونه سلاح برای کشتن این بچه‌ها استفاده نشده. به علاوه اون پتو و چاقو خونی که جلوی در افتاده بود و کروز اولین بار متوجه شد، میتونن یه کمی که اون دور و بر بیشتر میگردن یه دونه تیشرت خونی آستین کوتاه هم پیدا کنن. اما داخل خونه از اجساد متوجه میشن طبق اون شرایط بدنی که داشتن. دختر خانواده یعنی گوئن احتمالاً وقتی که اون مردا حمله کردن تو خونشون یه جورایی غافلگیر شده و اون اولین کسی بوده که به قتل رسیده. به خاطر اینکه بدنش سفت شده بود و این نشون میده یه تایمی از مردنش گذشته. حتی میدونیم که مورچه ها هم دور جسدش جمع شده بودن. اما شرایط لوئیس، دست و پای اون بسته بود و خونی که داشته ازش میرفت اینو نشون میداد که چند دقیقه قبل از اینکه آقای کروز برسه اون خونه کشته شده. حتی این احتمالو میدن تک تک بلاهایی که داشته سر خواهرش گوئن میومده رو لوئیس داشته میدیده، چون لوئیس بعد از گوئن به قتل رسیده و جایی که اجساد اون افتاده بود فقط چند متر با هم دیگه فاصله داره. خلاصه سوال دیگه‌ای که این وسط وجود داره اینه که ما الان یه عالمه سلاح قتل داریم، یکی اون چوب بیسبال و چاقو و شیشه و قمه و اینجور چیزا. کاراگاه‌ها دارن فکر میکنن که مگه میشه یه نفر اومده از کل این وسیله ها استفاده کرده و این دوتا رو به قتل رسونده؟ پس این احتمال رد میشه. یعنی به احتمال خیلی زیاد اینا احساس میکنن که یه دونه قاتل پاش این وسط نیست. هر چقدر دارن تحقیقاتشون رو بیشتر میکنن متوجه میشن که یه جورایی این پرونده همش داره پیچیده تر میشه، چون متوجه میشن تمام آلت‌های قتله‌ای که تو اون خونه پیدا شده همشون مربوط به خانواده مگوارده. یعنی قاتل هر کسی که بوده، حالا قاتل یا قاتلا، هر کسی که بودن زمانی که وارد این خونه شدن دست خالی اومدن. تازه یه چیز عجیب‌تر هم پیدا میکنن. متوجه میشن ماشین لباسشویی آشپزخونه چند دقیقه قبل کار کرده چون هنوز روشنه. دیدید ماشین لباسشویی کار میکنیم مثلا یه دکمه رو بزنی که خاموشش کنی؟ ماشین لباسشویی کار کرده، هنوز داخلش خیسه، لباس داخلش نیست، هیچ لباسی پهن نشده و مشخص نیست این لباسایی که الان چند دقیقه قبل شسته شده کجاست. این یعنی قاتل خیلی شیک پا شده بعد از اینکه این بچه‌ها رو به قتل رسونده رفته لباساش هم شسته، بعدش از اون خونه فرار کرده. نظریه اولیه‌ای که پلیسا دارن اینه که احتمالاً این کار یه سری سارقه. اما چیز دیگه‌ای هم که تو ذهنشونه اینه که به هر حال زمانی که یه جنایت پیش میاد، یه نفر به قتل میرسه، مظنونای اولی که توی پروندن معمولاً نزدیکترین افراد به اون شخصن. کروز و مادر خانواده توی همون ثانیه‌های اول میشن مظنونای اصلی پرونده. شروع میکنن به بررسی کردن و خیلی زود مشخص میشه که اون زمانی که این اتفاق افتاده این دوتا هم شاهد دارن، هم کلی اسناد و مدارک هست که هیچ کدومشون توی خونه نبودن. یه کس دیگه هم که توی این خونه بوده که جنیس 17 ساله. اما با منطق جور در نمیاد. یعنی یه دختر 17 ساله میتونه خواهر و برادرش رو اینطوری بکشه بدون اینکه حتی این دوتا بخوان از خودشون دفاع کنن. این دختر به تنهایی نمیتونه تمام این کارا رو انجام داده باشه. خلاصه با وجود تمام اسناد و مدارکی که الان جلوی چشمشونه اینا شروع میکنن به بررسی کردن. منتها یه مشکل دیگه‌ای هم که این وسط وجود داره اینه که به یه چیزی شک کردن. میگن اوکی الان صحنه جنایتی که ما جلوی چشمامونه کاملا صحنه یه سرقته، اما طبق تجربه‌ای که کارآگاه‌ها داشتن صرفاً از لحاظ حسی داشتن اینو میگفتن که این صحنه انگار که برنامه ریزی شده که ما رو ببره به سمتی که اینجا سرقت انجام شده. شدت وحشیگری این قتل‌ها انقدر بزرگ بود که پلیس فیلیپین بلا فاصله وارد عملیات میشه. یه عملیات تعقیب سراسری راه میندازه و اعلام میکنه که هرچه سریعتر قاتل یا قاتل‌های لوئیس و گوئن باید پیدا بشن. 2 روز از کشته شدن گوئن و لوئیس گذشته. ما الان 13 دسامبر 2021 که جواب کالبد شکافی اونا میاد. گوئن دختر 18 ساله با 32 تا ضربه چاقو و بریدگی‌های عمیق روی بدنش کشته شده. بعضی از این زخما اونقدری عمیقن که تقریباً دست و پای اونو از بدنش جدا کردن. میدونیم که یه دونه از گوشاش کامل بریده شده بود. گردنش، بازوش، صورتش، تقریباً تمام بدنش تیکه پاره شده. شدت این ضربات انقدر وحشتناک بود که مجبور میشن توی پزشک‌قانونی بدن اونو بدوزن به هم تا بتونن روش کالبد شکافی کنن و ببینن چه بلاهای دیگه ای سرش اومده. به غیر از ضربه‌های چاقو، آثار چکش، چوب بیسبال کاملا روی بدنش مشخص بود. پشت دستای گوئن پر از زخم‌های دفاعیه که این نشون میده حتی تا لحظه‌های آخری که داشته نفس میکشیده
دلش میخواسته برای زندگیش بجنگه. اما لوئیس، پسر بچه‌ای که فقط توی اون زمان 16 سالش بوده، میتونن 51 ضربه چاقو تو بدنش پیدا کنن. بعضی از زخماش اونقدر عمیق بود که حتی استخونش از توی گوشت زده بود بیرون، یا حتی توی قسمت شکم و سینه‌اش یه سری بریدگی‌های وجود داشت که اندام‌های داخلیشون اومده بودن بیرون. روی گردن گوئن یه رد قرمز بود که نشون میده قاتل میخواسته اونو خفه کنه. اما برخلاف خواهرش پشت دستاش هیچ آثاری از دفاع وجود نداشت. چون میدونیم دست و پاش بسته بوده، حتی امکان اینو نداشته که بتونه از خودش دفاع کنه. روی بدن اونم بجز ضربه های چاقویی که خورده بود میتونستن جای ضربه های چکش و شیشه های شکسته که بهتون گفتم بطری شکسته است، یه قسمت های بزرگیش جدا شده، میتونستن جای ضربه های چکش و فرو رفتگی اون شیشه های شکستم رو بدنش ببینن. بعد از اینکه تمام شواهد و مدارک رو بررسی میکنن، متوجه میشن که شاید الان صحنه‌ای که دارن میبینن یه سرقت رو نشون بده، اما واقعا یه سرقت واقعی اینجا انجام نشده. چون تنها چیزی که از خونه خانواده مکگوارد گم شده بود فقط گوشی گوئنه، یعنی دختر خانواده. پس متوجه میشن کسی که وارد خونه شده احتمالاً کسیه که اونا رو میشناخته و حتی ممکنه بچه‌ها خودشون در براش باز کرده باشن، یا حتی یه خصومت شخصی این وسط با خانواده وجود داشته باشه که در نهایت باعث شده این جنایت اتفاق بیفته. اما قبل از اینکه نتایج رسمی منتشر بشه یا حتی شواهد و مدارک محکمی وجود داشته باشه، با زنده پیدا شدن جنیس و آلت‌های قتاله‌ای که همشون از وسیله‌های خونه خود خانواده مکگوارد بودن، یه سری شایعه مثل بمب داشت تو فیلیپین پخش می‌شد. اینکه الان جنیس زنده است، اون لحظه‌ای که این آدمایی که حالا اومده بودن به خونه خانواده مکگوارد حمله کرده بودن، جنیس طبق ادعاهای خودش توی خونه بوده، در خونه قفله. چطور ممکنه که هیچ آسیبی به این دختر نرسونده باشن؟ قاتل مگه اسکله و مگه خونه اونا چقدر بزرگه؟ به راحتی میتونستن این دختر رو پیدا کنن و بکشنش. مخصوصا اینکه میدونستن یک شاهد این وسط وجود داره و اینکه چرا مو و بدن جنیس کاملا خیس بوده، چون بعداً متوجه میشن که جنیس بعد از اون قتل پا شده رفته حموم دوش گرفته. دلیل اینکه پدرش زمانی که رسیده بود خونه اونو بغل کرده بود، بدنش خیس بود، لباساش خیس بود، این بود که تازه از توی حمام از توی وان در اومده بیرون. درسته فعلا مدرکی وجود نداره، اما به هر حال اونم الان کسیه که جزو مظنونای اصلیه. انقدر این فشارا زیاد میشه که حتی توی شبکه‌های اجتماعی مردم عادی شروع کرده بودن جنیس رو تهدید کردن و داستان تا جایی بالا میگیره که پلیس مجبور میشه یه بازجویی رسمی علیه جنیس تدارک ببینه که بیاره ازش بازجویی کنه، حداقل بتونه یک کمی صدای مردم رو کمتر کنه راجع به این داستان. جنیس میگه همون روز ظهر من با گوئن نشسته بودیم توی اتاق خودمون، داشتیم درس میخوندیم. طرفای ظهر بود. متوجه شدیم که چند نفر وارد خونه شدن. خیلی زمان زیادی نگذشت، تمام این اتفاقا داره توی چند ثانیه میفته. اون میگه بعد از اینکه به خودمون اومدیم صدای جیغ لوئیس رو شنیدیم. بلافاصله جفتمون از اتاق زدیم بیرون. میخواستیم کمکش کنیم. متوجه شدیم که 3 مرد نقابدار به زور وارد خونمون شدن. اونا با چکش، چوب بیسبال و چاقو به لوئیس حمله کرده بودن. جایی توی بدنش سالم نبود. وحشت کرده بودن. اون میگه قبل از اینکه کاری از دستمون بر بیاد، مردای نقابدار متوجه حضورمون شدن. روشونو برگردوندن سمت گوئن و بهش حمله کردن. من که ترسیده بودم، فوری اونجا فرار کردم و رفتم طبقه بالا. در اتاقمو قفل کردم، رفتم زیر تخت قایم شدم و صدای زجه ها و جیغ و فریاد خواهر و برادرمو میشنیدم. هیچ کاری از دستم بر نمی اومد. هر لحظه منتظر این بودم که اون مردا وارد اتاق بشن، همون بلا رو سر منم بیارن. جنیس تنها چیزی که اون لحظه به ذهنش میرسه اینه که یه پیام توی گروه خانوادگیشون بفرسته و در نهایت چند دقیقه بعدم یه دونه پست توی فیسبوک بذاره. چون توی اون لحظه جنیس فکر میکنه قاتلات توجهشون به گوئن جلب شده، چون نیومدن توی اتاقش احتمالاً اصلاً اونو ندیدن. بعد از اینکه این پست منتشر میشه، دوستش میبینه و با مامانش تماس میگیره. جنیس همون موقع پستشو پاک میکنه، گوشیشو سایلنت میکنه، همچنان زیر تخت منتظره. اما بعد از این هر چقدر پدر و مادرش باش تماس میگیرن، اون جواب تلفن رو نمیده. یه کار عجیب دیگه هم که همون لحظه انجام میده زیر تخت اینه که اسم اکانت فیسبوکش رو تغییر میده. اون میگه بعد از اینکه متوجه شدم خونه ساکت شده، بازم نمیتونستم خودم رو کنترل کنم. واقعا مغزم جواب نمیداد دارم چی کار میکنم. فقط احساس کردم ممکنه الان این مردا از خونه زده باشن بیرون.
جنیس از زیر تخت میاد بیرون، میره وارد حمام همون اتاق خوابش میشه، وانو پر میکنه، میره توی وان و دوش میگیره کاملا. بعد از اینکه پدرش وارد خونه میشه و اون صحنه ها رو میبینه، شروع میکنه اسم جنیس رو صدا کردن، اما جنیس به خاطر اینکه توی وان بوده و حتی دوش آبم باز بوده هیچ صدایی نمیشنوه. یک کمی که میگذره میاد بیرون، لباساشو میکنه تنش، حتی تنشو خشک نکرده بود، به خاطر همینه که کل اون لباسایی که الان تنشه خیس آبه. میدونیم که پدرش زمانی که بغلش میکنه لحظه اول فکر میکنه که تنش عرق کرده. حالا تصورشو بکنید، فکر کنید یک سری قاتل، دزد، آدم رو با هر چیزی وارد خونه شدن، جنیس رفته دوش گرفته، در حالی که الان وحشتناکترین صحنه‌ای که میتونی توی زندگی توی اون شرایط داشته باشی اینه که بری توی وان حمام، هر لحظه احتمال داره بیان سرتو بکنن توی وان و همونجا خفت کنن. حمام فکر کنم بهترین جا برای قتله و جنیس توی این شرایط تصمیم گرفته دوش بگیره. خلاصه الان جنیس داره یک سری چیزا رو اعتراف میکنه، اما با واقعیت جور در نمیاد. حداقل با اون صحنه جنایتی که الان کارگاه‌ها دارن میبینن هیچ تطابقی نداره. داستان چیه؟ اون مردای نقابداری که وارد شدن اسکل که نیستن. اگر گوئنو دیدن، جنیس هم دیدن توی حال. 100% میان سراغش، چون نمیخوان یه شاهد این وسط بمونه. و جنیس میگه من در اتاق خواب قفل کردم، اون مردا هیچ وقت وارد اتاق نشده بودن. این در حالیه که همون فضایی که توی حال پذیرایی براتون توصیف کردم، دقیقاً اتاق جنیس هم همون شرایطو داره. زیر و رو شده، تمام کشوها ریختن بیرون، همه وسیله ها شکسته. این یعنی اون مردا وارد اتاقم شده بودن. تناقض دیگه‌ای که تو پرونده وجود داره، جنیس میگه من بعد از اینکه پیاما رو فرستادم و پاکشون کردم گوشیمو خاموش کردم. پدرش میگه که نه، من همون تایمی که داشتم برمیگشتم خونه بارها با این 3 تا بچه‌م داشتم تماس میگرفتم. اتفاقا گوشی جنیس زنگ میخورد، فقط جواب نمیداد. بعد از اون جنیس دوباره حرفش رو تغییر میده، میگه نه گوشیم روشن بود، فقط سایلنتش کرده بودم، رفته بودم دوش بگیرم. حالا میدونید نمیشه 100% تو این لحظه بگیم جنیس قاتله، چون آدما واقعا توی شرایط بحرانی ممکنه یک سری کارهایی انجام بدن که اصلا با عقل جور در نمیاد. اما هر چقدر میرفتن جلوتر میخواستن خوشبینانه به این داستان نگاه کنن، همه چیز بر علیه جنیس بود. شواهد و مدارکی وجود نداره که بخوان به عنوان مظنون درجه اول معرفیش کنن یا حتی بازداشتش کنن، ولی همه چی نشون میداد که جنیس یه جای کارش میلنگه. متوجه میشن که اون چوب بیسبالی که باهاش لوئیس و گوئنو به قتل رسوندن در اصل چوب بیسبال خود لوئیس بوده. همیشه این چوب بالای تختش نگه می‌داشته. اتاق این 3 تا بچه مشترکه. الانم روی تختی که قبلا لوئیس میخوابیده جنیس داشته میخوابیده، یعنی اون چوب بیسبال دقیقاً بالای تختی بوده که جنیس رفته زیرش قایم شده. چیز دیگه که توجه کارگاه‌ها رو جلب میکنه اون چکشیه که ازش به عنوان آلت قتاله استفاده شده. پدر خانواده یعنی کروز میگه که این چکش خودم بوده. از اونجایی که این مرد خیلی هم وسواسی و دقیق همه چیزو سر جای مشخص میذاره. اون میگه این چکش همیشه پشت لباسشویی بود. یکی پسرم لوئیس و دخترم جنیس از این داستان خبر داشتن که این چکش کجاست. هر چقدر میرفتن جلوتر داستانشون هم بازتر میشد، چون چند روز بعد از اینکه اخبار توی فیلیپین پخش شده یه پستچی پا میشه میاد پیش پلیس، برمیگرده میگه آره 18 دقیقه قبل از این جنایتی که توی خونه خانواده مک‌گواد اتفاق بیفته من رفته بودم اونجا، میخواستم یه بسته بهشون تحویل بدم. آقا من هرچی در میزدم، زنگ میزدم، صدا میکردم، هیچکس جواب نمیداد. بعد از اینکه دیگه ناامید شدم و اومدم برگردم از در خونه، یک کمی که دورتر شدم لای در یه ذره باز شد. نگاه که کردم یه دختر جوون رو دیدم. همینطوری داشت من رو نگاه میکرد، اما تا متوجه شد که من دیدمش رفت و در رو بست. دوباره برگشتم، هر چقدر در زدم، زنگ زدم، دیگه کسی جوابمو نداد. تنها احتمالی که الان کارگاه‌ها میدن اینه که اون دختری که پا شده اومده دم در و اینجوری داشته یواشکی از لای در نگاه میکرده کسی نیست جز جنیس. اما ما الان توی فیلیپینیم. طبق قانون فیلیپین شما نمیتونین بیای یه بچه زیر 18 سال زیر سن قانونی و بدون اینکه شواهد و مدارک محکمی داشته باشی دستگیر کنی. فعلا اون رو تحویل اداره رفاه اجتماعی دادن. خیلی هم تندروی نمیکنن چون ممکنه با یه گافی که این وسط بدن کل پرونده بره رو هوا. 15 دسامبر 5 روز بعد از قتل عام بچه‌های خانواده مک‌گواد جواب آزمایش‌ها میاد و این نشون میده روی تمام سلاح‌هایی که برای کشتن این 2 تا بچه استفاده شده بود اثر انگشت جنیس وجود داره. اثر انگشت جنیس الان یه مدرک خیلی خیلی مهمه، یعنی میتونه اون رو تبدیل کنه به یکی از اصلی ترین مظنونای این پرونده. فقط داستان اینجاست که این مدرکی که الان پیدا کردن مدرک قطعی نیستش،
چون جنیس توی اون خونه زندگی میکرده. پس اینکه اثر انگشتش روی چکش و چوب بیسبال و چاقو اون خونه باشه اونقدری نمیتونه عجیب باشه. و اینکه الان خب هم پلیسا هم مردم همه انگشت اتهامشون به سمت جنیسه، اما نمیتونن این داستان رو اثبات کنن. یه جورایی به یه بنبست بزرگ خوردن و فکر کنید توی همین شرایط عجیب و غریبی که داره پیش میره یهویی ورق برمیگرده. مادر خانواده چند روزی که از این ماجرا گذشته بود، چون خیلی احساس بدی به جنیس پیدا کرده، پامشه میره به طور یواشکی همه وسیله هایی که داشته رو میگرده. توی وسیله های جنیس میتونه یه فرم سلامت پیدا کنه که QR کد هم داره، یه چیزی مثل فرمایی که توی زمان کرونا پر میشده. و این فرمی که الان پیدا کرده بود مربوط به جنیس نیست. اسمی که روش نوشته شده بود اسمرالدو کانالو جونیوره که بهش میگن آلدو. الان رسیدیم به نقطه عطف پرونده، چون قرار داستان عجیب تر بشه. مادر خانواده زمانی که این فرمو پیدا میکنه، این پسره یعنی آلدو اسمش توش نوشته شده بود، یه پسر 17 ساله است که خادم کلیساه. اما عجیب ترین قسمتش اینه آلدو و جنیس خیلی وقت همو میشناسن. حالا کجا همو میشناسن؟ به خاطر اینکه این دوتا کلا توی یه پرورشگاه بزرگ شدن. درست شنیدید، چون که جنیس یک بچه پرورشگاهی بوده و اصلا از بیخوبون بچه خانواده مگوارد نیستش. زمانی که کروز و همسرش این اطلاعاتی که الان جدیداً پیدا کرده بودن و در اختیار پلیس قرار میدن، دوباره تحقیقات شروع میشه. میرن از در و همسایه‌ها پرسجو میکنن، متوجه میشن که ای بابا، همین پسرک یعنی آقای آلدو صبح همون روز که این قتل عام اتفاق افتاده داشته تو اون محله چرخ میزده. اتفاقا رفته از یه خانمی هم پرسیده که خونه خانواده مگواد کجاست. سر ظهر قبل از اینکه این جنایت اتفاق بیفته، یکی دیگه از همسایه‌ها دیده بودش که بعد از اینکه عکس این پسر رو بهشون نشون میدن، دیده که آلدو اومده جلوی این خونه پارک کرده، جنیس از توی ماشینش پیاده شده. الان آلدو و جنیس دستگیر شدن، اما دوباره یه مدرک خیلی خیلی مهم پیدا میشه. اینا همینطوری داشتن میگشتن، اصلا هم دنبال مدارک بیشتری راجع به این داستان نبودن. خیلی اتفاقی یه نفر متوجه میشه یکی از رودخونه‌هایی که اطراف خونه خانواده مگواد بوده، متوجه میشه که یه کیسه به یه تیکه چوب آویزون شده. فکر کنید مثلا یه کیسه رو پرت کردی، اما به خاطر اینکه جریان آب اون کیسه رو زده به یه تیکه چوبی که مال درخت بوده، این کیسه اونجا گیر کرده. یه آدمی پا میشه میره این کیسه رو میکشه بیرون، درشو که باز میکنه متوجه میشه که کلی لباس خونی توشه، مثل یه تیشرت، شلوار. و انقدر این داستان براش مشکوک بود و داستان خانواده مگوادم به گوشش خورده بود، بلافاصله به پلیس گزارش میده. زمانی که میان این کیسه رو باز میکنن، لباسای شسته شده‌ای رو میبینن که هنوزم رد خون مقتولای پرونده ما، همینطور دی ان ای پسری که بهتون معرفی کردم روی این لباس پیدا میشه. خب تا اینجا پرونده رو داشته باشید. بیاید برگردیم یک کمی عقب‌تر. میخوام براتون تعریف کنم که چی شد که جنیس وارد خونه خانواده مگواد شد. همه چی برمیگرده طبق گفته های مادر خانواده به سال 2020. اون میگه اون زمان بود که من تازه با جنیس آشنا شدم. یکی از دوستامون که خیلی هم با هم دیگه رفت و آمد داشتیم، جنیس توی خونه اونا کار میکرد، خدمتکار بود یا از بچه‌ها مراقبت میکرد. اون میگه یه وقتایی با گوئن پام شدیم میرفتیم اونجا و چون این دوتا دختر هم سن و سال بودن، خب خیلی به هم دیگه نزدیک میشن. همش با هم دیگه صحبت میکردن، بازی میکردن، یه سری ویدیوهای تیک تاک با هم دیگه میگرفتن. کلاً با همدیگه زیاد وقت میگذروندن. همینطوری که اینا رابطهشون روز به روز داره به همدیگه نزدیکتر میشه، خب میشنن با همدیگه درد و دل میکنن. جنیس برمیگرده از داستانهایی که توی گذشته براش اتفاق افتاده بود برای گوئن تعریف میکنه. میگه که آره من الان دارم توی پرورشگاه زندگی میکنم، 17 سالمه. سال دیگه میشه 18 سالم. هیچ وقت نتونستم درس بخونم، نه محبت خانواده رو داشتم. اون میگه طبق چیزی که پرورشگاه به من گفتن، من تا 1 سال آینده باید اونجا رو ترک کنم، حتی اگر هیچ سرپناهی نداشته باشم. این در حالیه که فکر کنید مثلا گوئن یه بچه 18 ساله است که داره توی یک خانواده کاملا نرمال عادی بزرگ میشه. آرزوش اینه که در آینده پزشک بشه. برادرش لوئیس هم همیشه آرزوش بوده که وکیل بشه. این دوتا خیلی هم درسشون خوبه. یه خانواده‌ای که توی چارچوب و قوانین کاملا درست دارن زندگی میکنن، به همدیگه احترام میذارن، خیلی با هم دوستن، اما زندگیشون یه سری قواعد خاص داره. مثلا میرن کلیسا، وقت میگذرونن و جنیس داره تمام این زندگی رو میبینه، به طور عجیبی هم حسرت این زندگی رو داره. حتی یه بار جنیس به گوئن میگه یکی از بزرگترین آرزوام اینه که وقتی میخوردم زمین توی بچگی، یه مامانی داشتم اون گوشه که نگرانم باشه.
زمانی که دیده من زخمی شدم میدوید سمتم، بغلم میکرد، نوازشم میکرد، یا حتی شروع میکرد پامو فوت کردن و به هم میگفت نگران نباش، هر اتفاقی که بیفته من همراهتم. خلاصه توی این درد و دلایی که این دوتا دارن با هم دیگه میکنن، گوئن احساس میکنه که زندگی چقدر به جنیس سخت گرفته. تقریبا هیچ چیزی رو در اختیارش نذاشته. این دختر از همون روزی که بچه بوده فقیر بودن، نمیدونم پدر و مادرش رو از دست داده، توی پرورشگاه بزرگ شده. الانی هم که 17-18 سالشه باید صبح تا شب برای زندگیش بجنگه، بدون اینکه حتی تایم اینو داشته باشه درس بخونه و برای آیندهش تلاش کنه. گوئن و لوئیس خیلی دختر پسر مهربونی بودن. یه چند وقتی که میگذره و متوجه میشن شرایط جنیس چطوریه، یه روز خیلی اتفاقی پا میشن میرن خونهشون، با کروز و مادرشون یه میز گرد درست میکنن، این میز گردای خانوادگی که میشنن با هم دیگه صحبت میکنن. برمیگردن تمام شرایطی که جنیس داشته رو براشون تعریف میکنن. درخواست گوئن چیه؟ اینکه جنیس رو بیارن تو خونه خودشون و عین بچه خودشون اونو بزرگ کنن. گوئن برمیگرده میگه که جنیس خیلی دختر کاریه، یعنی مدام داره سعی میکنه که هر طوری که شده مامانش رو متقاعد کنه که این کارو انجام بدن. میگه آره اون خیلی دختر کاریه، خیلی مهربونه، من خیلی دوستش دارم، اگر بهمون اجازه بدید که اونم وارد این خونه بشه خب میتونیم یه آینده رو براش تضمین کنیم، چون الان توی فیلیپین یه ذره هم شرایط برای دختری 17 ساله دارکه دیگه، یعنی این احتمال وجود داره که ممکنه بدزدن ببرن، مثلا اعضای بدنش رو قاچاق کنن، ممکنه بره سمت یه سری کارهای مثل روسپیگری به خاطر اینکه بتونه زندگیشو بگذرونه، یا حتی معتاد بشه، یعنی 1000 تا اتفاق عجیب و غریب سر راهشه. خلاصه انقدر گوئن اصرار میکنه که حتی لوئیس هم سعی میکنه که پدر و مادرش رو قانع کنه. بعد از چند روز گفتگو کردن اونو برمیگردن میگن که آقا ما حتی اتاق خواب اضافی نداریم، باشه حالا تهش اینه که یه بشقاب سر میزمون اضافه بشه، ولی جای اینو نداریم که بخوایم جنیس رو اینجا راه بدیم. لوئیس میگه اصلا نگران نباشید، من این داستان رو حلش میکنم، اتاق خواب این دوتا با هم یکی بوده. میگه من تختمو میدم به جنیس و خودم میام روی مبل میخوابم. کل این داستانایی که الان دارم براتون تعریف میکنم فقط 5 ماه قبل از اینکه لوئیس و گوئن کشته بشن افتاده. اتفاقی که میفته اینه، در نهایت کروز و همسرش موافقت میکنن که جنیس وارد خونهشون بشه، یه استقبال گرم ازش میکنن و این دختر رو از این به بعد به عنوان دختر خودشون توی خانواده میپذیرن که در کنار لوئیس و گوئن بزرگ بشه، بره مدرسه، شانس اینو داشته باشه که زندگی خوب رو تجربه کنه. چند هفته ای از ورود جنیس گذشته که اولین زنگ خطر به صدا در میاد. داستان چی بوده؟ کروز یه دونه خوک داشته، این خوکه رو میفروشه فکر کنم $200. این $200 رو میگیره میذاره توی کاسه یه چیزی از این مثلا بانکه هایی که توی آشپزخونه است. به کسی هم خیلی اطلاع نمیده که من اینو کجا گذاشتم. توی ذهنش چیزی که فکر میکرده این بوده که این برای روز مبادا باشه، ممکنه احتیاجمون بشه. اتفاقا 1-2 هفته‌ای هم که میگذره نیاز به این پول پیدا میکنه. پدر و مادرش که توی شهر دیگه بودن، چون زمان کرونا گرفتن و الان پول میخوان. کروز میره سراغ این جعبه‌ای که گذاشته بود، متوجه میشه جعبه خالیه. حالا بگرد از زنش، از 2 تا بچهش، از جنیس، از هر کی میپرسه اینا میگن ما اصلا اطلاع نداریم. جنیس برمیگرده میگه احتمالاً دزد زده به خونه. هیچی، 1-2 روز دوباره از این داستان گذشته. اینا اصلا نمیخواستن برن کیف جنیس رو به طور ضایع چک کنن یعنی میدونستن، حدس میزدن که احتمالاً کار جنیسه، چون یه تازه وارده، بالاخره نمیتونن بدونن بک‌گراندش چی بوده، چطور آدمیه، ولی نمیخواستن خیلی تابلو بازی در بیارن. همینطوری داشتن با بچه‌ها توی خونه میگشتن، مثلا یکی از افراد خانواده میره کیف جنیس رو بلند میکنه، اینا بیان یه ذره مثلا گشت و گذارشون رو بیشتر کنن، یهویی در کیف رو باز میکنن. فکر کنید یه زیپ مخفی داشته، اینجوری نبوده که خیلی تابلو باشه. همینطوری که این کیف دستشون بوده، قبل از اینکه درش رو باز کنن جنیس هول میشه، شروع میکنه با من کردن، برمیگرده میگه که ببخشید من کسی بودم که این پولا رو برداشتم. دوباره میز گرد خانواده برگزار میشه، شروع میکنن با همدیگه صحبت کردن و نمیخواستن خیلی بد برخورد کنن. ممکنه خیلی بالاخره بچه‌ها خطاهایی داشته باشن که ما بخشیدیمشون و هیچ وقت از دوست داشتنمون دست بر نداشتیم. الان جنیس بچه ما باید باش صحبت کنیم، ببینیم مشکلش چیه، چرا باید این کارو انجام داده باشه. توی این میز گرد خانوادگی جنیس شروع میکنه گریه کردن و میگه که من 1000 بار خانوادم عوض شده. یه عمر که توی پرورشگاه بودم، توی فاستر کر بودم، از این خونه به اون خونه
و هر بار منو از خونه ها مینداختن بیرون. من اینو میدونستم که شما چند وقت دیگه از دست من خسته میشید و ترکم میکنید. نمیدونستم روزهای بعدشو باید چی کار کنم، کجا برم، چی بخورم. به همین خاطر گفتم شاید این پول کمکم کنه که حداقل به اون وضع نیفتم. بعد از اینکه کروز و همسرش و حتی بچه‌ها این داستانو میشنون، انقدر دلشون کباب میشه برای جنیس که فکر میکنن این بچه چی گذرونده که به اینجا رسیده. شروع میکنن باش صحبت کردن و بهش این اطمینانو میدن که آقا هر اتفاقی بیفته تو از این به بعد بچه مایی و امکان نداره که دستمون رو از پشتت برداریم. تو رو میفرستیم مدرسه، درستو بخون، پیشرفت کن، همیشه هم فکر کن که ما خانواده واقعیتیم. این داستان تموم میشه، حتی پا میشن میرن یه سفر، کلی عکس میگیرن، کلی بهشون خوش میگذره. این خانواده داشتن به بهترین شکل با جنیس رفتار میکردن، اما توی ذهن جنیس احتمالاً همه چیز خوب نبوده، چون شاید پیش خودش فکر میکرده که با وجود اون همه کمبودایی که توی زندگیش داشته، این حق منه که این پدر و مادر رو به طور کامل برای خودم داشته باشم. فکر کنید با وجود اون همه محبتی که گوئن و لوئیس بهش کرده بودن. دوباره 2-3 ماه از این داستان میگذره. جنیس اوایلش نسبتا خیلی خوب داشته رفتار میکرده، اما هر چقدر میرن جلوتر این بچه ذره نمیدونم چجوری بگم، سر به هواتر میشه، حرف گوش نکنتر میشه، پررو میشه. این مدلی بوده داستان. خونه یه خانواده مگواد گفتم بهتون یه سری قوانین خاص داره، نه به طور ناعادلانه ها مثلا بیان بگن آره تو کوزتی فقط بر ما صبح تا شب کار کنی، اینا هم خواهر برادر سیندرلا باشن. اینطوری نیستش. تمام اعضای خانواده باید توی کارهای خونه کمک میکردن. اگر مثلا یه چیزی رو میخواستن درست کنن، ظرفی بشورن، غذایی بچینن سر میز، همه باید با همین کارا انجام میدادن. جنیس عموما سعی میکنه که از این داستان فرار کنه. کارا رو انجام نمیداده، کارهایی که مسئولیتش بوده رو انجام نمیداده، دیگه خوب درس نمیخونده، رفتار و اخلاقش کم کم داشته تغییر میکرده، تا اینکه میرسیم به همون روزی که این جنایت اتفاق افتاده بود. اون روز برای اولین بار اینا بعد از اینکه صبحونه‌شون رو خوردن، جنیس وقتی وسیله‌اشو برمی‌داره بره مدرسه، رو میکنه به کروز و همسرش، برمیگرده بهشون میگه مامان بابا. تصورشو بکنید بعد از 5 ماه الان کروز و آیلا فکر میکنن که ببین ما چقدر خوب رفتار کردیم که بالاخره جنیس تونسته بهمون اعتماد کنه. یعنی این کلمه پدر و مادر اون لحظه براشون خیلی اتفاق بزرگی بوده، انقدری که با کلی حس خوب اون روز از خونه میزنن بیرون و اونا هم دیگه کم کم جنیس رو دوست داشتن، کاملا پذیرفته بودنش، احساس میکردن که الان یه عضو جدید تو خونهشون دارن که واقعا یه چیزی در حد بچه‌های خودشون دوستش دارن. خب حالا بریم یه کمی از جنیس بهتون بگم. میدونیم که از همون روز اول جنیس برگشته بود به گوئن گفته بود که من این بچه یتیمم، اصلا نمیدونم مامان بابام کیان. از وقتی یادمه هیچ کسو نداشتم، کلا زندگیم توی پرورشگاه بوده، اونجا بزرگ شدم، خیلی دیگه بدبختم و اینا دیگه. بعد از اینکه اخبار این قتل عام پخش شده بود، از اونجایی که مردم همیشه در صحنه خیلی خوب عمل میکنن، شروع میکنن به گشتن، میگردن متوجه یه پست قدیمی میشن که مربوط به 10 سال قبله، یه اعلامیه مفقودی که یه عکس محو و تار توشه. اسمی که زیرش نوشته شده بود جنیسه، جنیس سبیال. البته که به جنیس کریستین هم میگن. و الان این دختر که توی اون زمان حدوداً 8-9 سالش بوده، تیتر همه روزنامه هاست، در حالی که قاتل شناخته شده. اونا میفهمن این دختر توی سال 2013 پیدا شده. یه دختر بچه 8-9 ساله که خیلی سرگردون با چشمای وحشت زده توی کشتی بزرگ داشته میگشته. زمانی که پیداش میکنن تنها کلمه‌ای که میگه اینه که من جنیسم. بهش میگن پدر مادرت کیه، خونتون کجاست، اینجا چی کار میکنی؟ و جنیس هیچ چیزی یادش نمیومده. عکسش توی روزنامه ها و مجله ها پخش میشه، حتی توی فضای فیسبوک و حالا شبکه‌های اجتماعی که توی اون زمان بوده، همه سعی میکنن عکس این دختر گم شده رو منتشر کنن تا هرچه زودتر خانواده‌اش پیدا شن. اما هر چقدر زمان میگذره هیچکس سراغ این دختر رو نمیگیره. در نهایت هم مجبورن بفرستنش پرورشگاه. چندین سال از پیدا شدن این دختر گم شده گذشته و ما الان توی سال 2021 برای بار دوم عکس جنیس میشه تیتر همه روزنامه ها. خیلی تایم زیادی نگذشته یهویی سر کله یه خانم آقا پیدا میشه. این خانم آقا کیان؟ پدر و مادر واقعی جنیس. جنیس توی سال 2005 به دنیا اومده. کوچیکترین بچه یه خانواده 3 نفر است. زندگی اون از همون اول یه زندگی با رفاه و با ثبات نبوده. یه زندگی پر از خشونت و درگیری. پدرش یه قمارباز حرفه‌ایه و تمام دار و ندار و زندگی و همه چیشونو باخته بود. یه قرض سنگینی بالا میاره، در نهایت حتی خونه‌شون هم میفروشه.
مادر جنیس توی سال 2008 مجبور میشه که از پدرش جدا بشه. مادرش دوباره ازدواج میکنه و یه بچه دیگه به دنیا میاره. تمام دار و نداری که از اون شوهر قماربازش رسیده بود بهش همه رو میفروشه، تقسیم بر 3 میکنه، میذاره برای این 3 تا بچه‌ای که الان از اون شوهر مونده بودن. اما چون الان شوهر کرده و بچه داره و نه دیگه نمیتونه از این 3 تا بچه‌ای که قبلا پس انداخته نگهداری کنه. در هر صورت 3 تا بچه رو برمی‌داره میبره پرورشگاه و با شوهر و بچه جدیدش زندگیشون رو ادامه میدن. یه مدتی که میگذره دوباره دلش طاقت نمیگیره، میره بچه‌هاشو پس میگیره. باز دوباره میفرستتشون پرورشگاه و این داستان چندین بار ادامه داشته. بعد از این یه بار که جنیس دوباره برگشته بود پیش مادرش، فرار میکنه، وارد یه کشتی میشه و میدونیم که در نهایت به عنوان یه دختر گم شده پیداش کردن. کسی که هیچ خاطره‌ای از گذشتش نداره. فک و فامیلش میگن که جنیس دیگه همون تایمه که دیگه 8-9 سالش بود و حتی بزرگتر شد، رفت پرورشگاه. باز یک بار دیگه برگشته پیش مادرش در حالی که همه فکر میکردن این یه دختر گم شده است. آخرش خودخواسته تصمیم میگیره برای همیشه مادرش رو ترک کنه. دلیلش هم این بوده: خانواده من انقدر فقیرن که من هیچ وقت آینده‌ای باشون ندارم. حالا تصور کنید بعد از این اخباری که پخش شده الان مادر جنیس خبردار شده، پا شده خودش رو رسونده به خاکسپاری گون و لوئیس. افتاده روی قبر اینا، های های داره گریه میکنه. فقط داره میگه که تو رو خدا منو ببخشید. اگر من دخترم رو رها نمی‌کردم شما دوتا هیچ وقت زیر این خاک نخوابیده بودید. آیلا و کروزم اونجان تازه دارن متوجه میشن که ای بابا، جنیس دختری که وارد خونشون شده بود حتی پدر مادر داره. یعنی این که میگفته من کلهم یتیمم همش یه دروغه. با وجود کل این اتفاقایی که داره میفته اینا پا میشن میرن بالای سر مادر جنیس، دلداریش میدن، باش صحبت میکنن. فقط ازش میخوان که ازت خواهش میکنیم، تنها درخواستی که ازت داریم اینه، پاشو برو با جنیس صحبت کن، ازش بخوای که اعتراف کنه، بهمون بگه اون روز چه اتفاقی افتاده، اصلا برای چی همچین کاریو انجام داده. چند روز بعد در حالی که مادرش اصلا مدارک خاصی هم نداشته که ارائه بده که جنیس دختر واقعیشه، به هر صورت پا میشه میره اونجا و میخواسته که با جنیس صحبت کنه. اما هر چقدر تلاش میکنه جنیس به هیچ وجه نمیپذیره که مادرش رو دوباره ببینه. روشو برمیگردونه، زمانی که میدونه اومده ملاقاتش روشو برمیگردونه و اونجا میره و تا به امروز حتی یک کلمه هم با مادر واقعی صحبت نکرده. توی تحقیقات بیشتر یه سری اسکرین شات از چت‌های جنیس توی شبکه‌های اجتماعی داشته پخش می‌شده که توش نوشته شده بود میخوام بکشمشون، اگه اونا نباشن من آزاد میشم. فکر میکنه خدا منو میبخشه؟ اگه ازش بخوام احتمالاً میبخشه، مگه نه؟ کارشناسا میگن جنیس توی مکالمه هاش، توی چت هاش مدام داشته راجع به یه فیلمی صحبت میکرده به اسم اورفان، دختر بچه یتیمی که توسط خانواده مهربون به عنوان فرزند پذیرفته شده و در نهایت به طور وحشتناکی اونا رو قتل عام میکنه. این فیلم 2 قسمت ازش اومده، قسمت یکش خیلی جالب تره، اما اگر ندیدیدش حتما به نظرم برید ببینید. بذارید یه بار یه جا تمام دلایلی که باعث میشه به جنیس سوء ظن داشته باشیم و بهتون بگم. اتاق اون کاملا به هم ریخته بود، در حالی که خودش ادعا میکنه در اتاق قفل بوده، اونا نتونستن وارد بشن. دوم پست فیسبوکی که نوشته به طور عادی اگر آدم توی همچین شرایطی باشه امکان نداره بتونه تک تک کلماتی که داره مینویسه رو درست بنویسه. هیچ مدرک قطعی وجود نداره که یه سرقت از اون خونه انجام شده. چهارمی که چطور جنیس تونسته توی این شرایط بره حمام. پنجمی اون چکشیه که پشت لباسشویی بوده، جایی که به طور عادی اگر یه قاتل وارد خونت بشه نمیتونه بهش دسترسی داشته باشه، مگر اینکه از قبل بدونه اون جسم کجاست. 16 دسامبر سال 2021 و فقط 6 روز از قتل عام وحشتناک گون و لوئیس گذشته. اینجاست که جنیس پیش وکیل شروع میکنه به اعتراف کردن. اون میگه آره، من و دوست پسرم که یه پسر 21 ساله است به همراه آلدو که یکی از دوستای صمیمیمه که توی پرورشگاه با هم دیگه آشنا شده بودیم نقشه این قتل رو با هم کشیدیم. ازش میپرسن انگیزت چی بود؟ دلیل اینکه اصلا تصمیم گرفتی یه همچین کار وحشتناکی رو انجام بدی چیه؟ اون میگه از لوئیس و گون متنفر بودم. وقتی وارد خانواده مگوارد شدم احساس میکردم که همیشه بیرون دایره عشق و توجهشونم. گون و لوئیس 2 تا بچه واقعی خانواده بودن، همه محبت مال اونا بود و من احساس میکردم که فقط یه دختر غریبم.
هیچ وقت واقعا پذیرفته نمی شدم. کسایی که صد راه من بودن این دو نفر بودن، گوئن و لوئیس. مانع عشقی بودن که حق منه. فقط میخواستم جاشونو بگیرم. دلم میخواست تنها فرزند اون خانواده باشم، تنها کسی که پدر و مادر بهش توجه میکنه. یکی از بدترین اعترافاتی که جنیس داشته لحظه‌ایه که داشته گوئنو میکشته وقتی داره برای وکیلش و پلیسا تعریف میکنه. ازش میپرسن گوئن اسمتو فریاد میزد؟ میگه نه، فریاد نمیزد، فقط توی چشمام نگاه میکرد و میگفت این فقط یه رویاه، این فقط یه رویاه، من هنوز قرار پزشک بشم. نمیدونم چه اشتباهی در حقت مرتکب شدم جنیس، خیلی دوستت دارم. این چیزی بود که قبل از مردنش بهم گفت. و جنیس خاک بر سر زمانی که داره این اعترافاتو میکنه اتفاقا گریه هم میکنه. And all the doctors fighting for our loved ones. Thank you so much. The Bible said that everyone is called to serve God by serving others. 18 دسامبر. تا این لحظه جنیس تمام این حرفا رو پیش وکیلش زده، اما مستقیما اون روز میره پیش پلیس، یعنی طی جلسه هایی که با پلیس داشته و تمام این اعترافاتی که کرده بود و دوباره تکرار میکنه، به علاوه اسامی که این وسط آورده. از اونجایی که جنیس 2 اسم آورده بود، یکی دوست پسرش، یکی هم آلدو که هم پرورشگاهیش بوده، به همین خاطر مردم شروع میکنن پیگیری کردن و تهدید کردن این دوست پسری که جنیس معرفی کرده. بعد چند روز سر کله این پسر پیدا میشه. البته که فعلا پلیسا نرفتن سراغش، چون هنوز مدرک قابل اثباتی که این پسرم توی اون قتل بوده رو ندارن. من چند روزی رو سکوت کردم چون میترسیدم فکر کنید توی این حادثه غم انگیز دست داشتم. همینطور خانواده‌ام درگیر شدن. میخوام روشنتون کنم، من توی اون جنایت هیچ نقشی نداشتم و هیچ ارتباطی با اون جنایت ندارم. اینم مدرک، فیلم دوربین مداربسته مال همون روز و همون ساعت. من توی فروشگاه اینترنتی بودم. لطفاً دیگه عکس منو منتشر نکنید و داستان سرایی هم نکنید. فقط میخوام یه زندگی عادی داشته باشم. اگه مدرک میخواید که بهتون نشون بده حدود ساعت 2 بعد از ظهر کجا بودم، باید بهتون بگم که خونه بودم. داشتم کاراوگو نمیدونم چی حالا گوش میدادم. خدا همتون رو حفظ کنه، حتی فیلمم گرفتم. اما آلدو رو دستگیر کردن و بعد از دستگیری بدون هیچ مقاومتی اونم شروع میکنه تمام حرفای جنیس رو تایید میکنه. آلدو میگه من اون شب اونجا بودم و توی کشتن این 2 نفر نقش داشتم. حتی تستایی که توی پزشک قانونی انجام شده بودم نشون میداد که خون آلدو روی لباسی که توی اون نهر افتاده بود و تونستن بعدم پیداش کنن وجود داره. چون جنیس و آلدو هر دوشون زیر سن قانونی ان، نمیتونن بفرستنشون زندان بزرگسالا. به همین خاطر اونا رو میفرستن یه اداره اجتماعی، یه جایی که برای نوجوانایی که زیر سن قانونی ان و باید منتظر بمونن تا 18 سالشون بشه تا بتونن دادگاه‌های علنی که مربوط به بزرگسالاسو برگزار کنن و در نهایت حکمشون رو اجرا کنن. یه مدتی میگذره تا الان جنیس اعتراف کرده، اما بعد از اون دیگه حتی یک کلمه راجع به این داستان صحبت نمیکنه. سعی میکنه که همه چیزو مخفی نگه داره و تا همین الانم هنوز پرونده پر از ابهامه. مثل اینکه چطوری نقشه کشیدن، اصلا نقشهشون چی بوده، کی اولین ضربه رو زده، دقیقاً این قتل چه زمانی اتفاق افتاده. یه سری چیزا رو میدونیم اما اینکه بخوایم به طور کامل لحظه به لحظه رو براتون بگم، جنیس و آلدو هیچ کدوم این چیزا رو به طور دقیق اعتراف نکردن. اون پسر 21 ساله‌ای هم که جنیس گفته بود دوست پسرمه باهامون اومده بود، پلیسا فکر میکنن احتمالاً ماجرای این پسر صرفاً یه دروغه، به خاطر اینکه جنیس بتونه یک کمی گناهش رو کمتر کنه. وقتی دادگاه‌ها شروع میشه، جنیس خیلی پوکر فیس اما بعد از اون با یه لبخند ژوکند وارد میشه. اصلاً عین خیالش نیست که همچین کاری رو انجام داده. آیلا بعدها توی مصاحبه گفته اون نگاه میکرد انگار من هیچ وقت نقش مادری براش نداشتم. انگار یه بازی رو شروع کرده بود و در نهایت تونسته برنده بشه. از مارچ سال 2022 وقتی بالاخره جنیس و آلدو رسما به اتهام قتل متهم شدن تا 17 می سال 2022 که در نهایت حکمشون صادر شد، کل فیلیپین چشمشون روی این پرونده بود. دادگاه جنیس رو به 31 سال زندان و آلدو رو به خاطر نقشی که تو این قتل داشته به 29 سال حبس محکوم میکنه. چون هر دوشون زمانی که این قتل انجام شده بود زیر 18 سال بودن، باید تا تولد 21 سالگیشون زیر نظر اداره رفاه اجتماعی توی زندان میموندن، بعد منتقلشون میکردن به جایی که زندان بزرگسالاست. آیلا بعدها گفته من میفهمم بچه‌ها اشتباه میکنن، اما جنیس نه، جنیس اشتباه نکرده. اون کاملا نقشه کشیده.
برنامه ریزی کرده و در نهایت هم با خونسردی کشته. این اسمش اشتباه نیست، جنونه، جنایته. مردم جامعه فیلیپین و آیلا و کروز هیچ کدومشون از حکم دادگاه خوشحال نبودن، چون احساس میکردن که هیچ بخشیدنی هیچ زمانی نباید برای این بچه ها اتفاق بیفته. چند وقت بعد زمانی که خبرنگارا با کروز مصاحبه میکنن، ازش میپرسن اگر یه روز جنیس رو ببینی چی بهش میگی؟ اون میگه هیچی، احتمالاً نمیتونم جلوی خودم رو بگیرم. من فقط یه پدرم، پدری که دیگه هیچ چیزی تو این دنیا برای از دست دادن نداره. از اون به بعدم دیگه هیچ وقت حاضر نشده تا به امروز جنیس رو ببینه. خب رسیدیم آخر پرونده امروزمون. مرسی که تا اینجا ویدیو کنارم بودید. عشقتون ازم دریغ نکنید. اگر پرونده رو دوست داشتید لایک کنید. خیلی زود با ویدیو جدید میبینمتون.